سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من حسام هستم و امروز رفتم سراغ گوشی بلک‌ویو BV8000 پرو. یه گوشی جون سخته. قبلا یه گوشی که توی همین مایه ها بود رو بررسی کردم، دوجی S96 پرو، توی بازه قیمتی 9 الی 10 میلیون تومان میچرخه. این گوشی بازه قیمتیش نزدیک 4.5 میلیون تومان، خیلی پایینتر. اگر بخواید کمتر هزینه بکنید و همچنان این گوشی خیلی مقاوم داشته باشید، اون موقع بلک‌ویو BV8000 پرو میتونه گزینه براتون باشه. نه، اگر نمیخواید برید سمت یه گوشی که مقاومت بالایی داره، اون موقع گزینه‌های دیگه‌ای هم توی این بازه قیمتی دارید. مثلا نوکیا G20 دارید، مثلا سامسونگ A12 رو دارید، یا حتی گوشی ردمی 9 T هم همین جوریه. یعنی اونم توی همین بازه قیمتی اگه دوست داشتید که عملکرد حداقل چیپست بهتری رو داشته باشید، میتونید برید سراغ یکی از همین گوشی‌هایی که بهش اشاره کردم. اول از همه میرم سراغ طراحی این گوشی. خب یه حالت خیلی کت و کلفتی داره که انگار اولردی، یعنی هم اینجوری شما یه گوشی قاب خیلی محکمی انداختید که بخواید ازش استفاده بکنید. اطراف گوشی حالت فلزی داره، پشتش هم یه پنل فلزی داره. درگاه سیم کارت پشت همین پنل فلزی قرار گرفته. خیلی جالبه بهتون بگم که توی جعبه این گوشی هم یه پیچ گوشی خیلی کوچیک گذاشتن که شما بتونید این پنل پشتی رو باز بکنید. اون موقع دسترسی پیدا می‌کنید به 2 تا درگاه سیم کارت به اضافه یه دونه درگاه مموری میکرو SD که اگر 64 گیگابایت حافظه داخلی این گوشی براتون کافی نبود، اون موقع میتونید اضافه بکنید ظرفیت در واقع ذخیره‌سازی اطلاعات روی این دستگاه رو. نکته جالبی که وجود داره اینه که سمت راست سنسور اثر انگشت با پاور باتن یکی نیستن. یعنی یه دونه پاور باتن رو داریم، یه دونه هم سنسور اثر انگشت به صورت جداگونه که خب من ترجیح میدادم یکی باشن. خیلی جالبه بهتون بگم که یه دکمه اختصاصی هم برای عکاسی داریم، دقیقاً همون فرمی که گوشی‌های اکسپریای سونی دارن. جا داره که اینجا یادی بکنم از گوشی‌های باحال سونی که الان دیگه توی بازار نیستن و به نظرم جاشون توی ایران حداقل خیلی خالی. امیدوارم که دوباره بتونن گوشی‌های میان رده حداقل تولید بکنن و فقط پرچمدارای خیلی گرون به بازار ندن که هیچکی نتونه بره سمتشون. برمیگردم به گوشی بلک‌ویو BV8000 پرو و سمت چپ به جز یه دکمه‌ای که برای کم و زیاد کردن صدا وجود داره، یه دکمه اختصاصی دیگه هم وجود داره برای SOS. انگار برای اینه که شما وقتی توی موقعیتی هستید که خیلی خطرناکه، میتونید این دکمه SOS رو نگه دارید و موقعیت مکانی شما رو برای کسی که از پیش تعیین کردید بفرسته که اون آدمه مطلع بشه که شما توی خطری. یه ذره عجیبه ولی خب یه همچین قابلیتی توی این گوشی وجود داره. بالای گوشی هم یه دونه جک هدفون قرار دادم، پایین گوشی هم که پورت USB تایپ C خوشبختانه. باتریش 4260 میلی آمپر ساعته و با یه شارژر 18 واتی که توی جعبش قرار داده میتونید اون از 0 تا 100 توی 80 دقیقه تقریبا شارژ بکنید که به نظر من عدد بدی نیستش. توی 2 تا رنگ عرضه میشه این گوشی. یکیش همون روز گلده که اینجا در اختیار من، یه رنگ نقره‌ای دیگه هم داره که اگه دوست داشتید میتونید برید سراغ اون. وزنش زیاده، 242 گرمه، یعنی اصلا اینجوری نیست که یه گوشی سبک باشه. نزدیک آیفون 13 پرو وزنش اگر بخوام یه خطکش بهتون بدم. و باید بهتون بگم که از بابت طراحی آورده جلوی گوشی یه دونه لوگو IP68 رو نوشته که اشاره میکنه به اینکه این گوشی ضد آبه، ولی خیلی طراحی بدیه این که شما وقتی گوشی رو میگیرید دستتون هی اون لوگو IP68 در واقع اذیت میکنه آدم. حداقل نظر من اینه که میتونست خیلی بهتر دیزاین بکنه این ماجرا رو. و اسپیکر گوشی که پشتش قرار گرفته به صورت مونوه، ولی خب از بابت بلندی صدا به نظرم کیفیت نسبتا خوبی داره. یه دونه هم دوربین داره پشتش که اونم ساخت سامسونگی که حالا در ادامه میپردازم به کیفیتی که این دوربین میتونه بهتون ارائه بده. خب درباره عملکرد بلک‌ویو BV8000 پرو باید بهتون بگم که چیپست مدیاتک هلیو P25 توی اون قرار داده شده که چیپست دست و پا بسته نیستش. 8 هسته‌ای تکنولوژی 16 نانومتریه و تقریبا معادل چیپست اسنپ دراگون 660 که توی گوشی‌هایی مثل نوکیا 72 یا سامسونگ A9 2018 استفاده شده که خب اونا هم عملکردشون در حد نرمال، میتونید به راحتی اپلیکیشن‌های روزمره رو باهاش اجرا بکنید، مشکل رو از این بابت نداره. ولی خب نکته منفی که دربارش وجود داره
سیستم عاملشه که متاسفانه ورژن 8 اندرویده و به نظرم این مقدار قدیمیه. رابط کاربریش هم خیلی ساده است، چیز خیلی خاصی نداره، اما اون قدیمی بودنه رو قشنگ حس میکنید. نه اینکه مشکلی توی اجرای اپلیکیشن ها داشته باشه، نه، ولی خیلی ظاهر قدیمی داره گوشی، حداقل از نظر من. یه سری بازی و اپلیکیشن هم به صورت پیش‌فرض توی گوشی نصب شده بود که من اونا رو اجرا کردم، هیچ مشکلی نداشت گوشی. خودم هم چند تا بازی رو روش انجام دادم که اونا مشکل خاصی نداشتن، ولی نباید خیلی انتظار زیادی رو ازش داشته باشید. بالاخره چیپستی که توش قرار گرفته خیلی قدرتمند نیستش. جالب بهتون بگم که BB8000 پرو 6 گیگابایت رم داره و این اجازه میده که بتونه اپلیکیشن های توی بک‌گراند رو بیشتر در حال اجرا نگه داره و راحت‌تر میتونید برگردید به اون اپلیکیشنی که قبلتر داشتید باهاش کار میکردید. بالاخره خیلی امکان خوبیه که تو این گوشی قرار داده شده. میرم سراغ صفحه نمایش این گوشی که خیلی چیز پیچیده‌ای نداره، حاشیه‌هاش نسبتاً زیادن، به خاطر همین درسته که گوشی خیلی بزرگ به نظر میرسه، اما صفحه نمایشش 5 اینچیه، یه صفحه نمایش IPS LCDه که خب روشنایی نسبتاً خوبی داره، ولی خیلی انتظار زیادی از بابت کنتراست و غنای رنگی نداشته باشید. تو این گوشی بالاخره یه گوشی جون سخته، ولی خب خوشبختانه صفحه نمایشش با گوریلا گلاس 3 محافظت شده که به این راحتی آسیب نمیبینه. این گوشی 2 تا دوربین داره، یه دونه پشتش، یه دونه جلو. خیلی اقتصادی نگاه کرده به این ماجرا. جفتشون هم سامسونگ تامین کرده. دوربین سلفیش 8 مگاپیکسلیه. دوربینی هم که پشت گوشی قرار گرفته یه دوربین 16 مگاپیکسلیه که میتونید عکاسی نسبتا خوبی رو باش پیش ببرید، اما امکان تغییر فاصله کانونی توش وجود نداره. نمیتونید سویچ بکنید روی دوربین اولترا واید، اینو در نظر بگیرید. ولی خب نقطه مثبتش اینه که کیفیتی که بهتون میده واقعا قابل قبول و میتونید تجربه عکاسی خوبی رو باش داشته باشید. از بابت تصویربرداری هم باید بهتون بگم که میتونید با رزولوشن 4K و سرعت 30 فریم بر ثانیه باش تصویربرداری بکنید که به نظرم توی گوشی اقتصادی مثل BB8000 پرو امکان خوبیه، اینکه میتونید با رزولوشن بالا تصویربرداری بکنید. خب در نهایت باید بهتون بگم که به نظرم اگر معایب و مزایایی که BB8000 پرو داره رو یه جا در نظر بگیریم، برای اونایی که دنبال یه گوشی جون سختن و خب نمیتونن هزینه بکنن برای یه گوشی مثل دوجی S96 پرو که نزدیک 10 میلیون تومان و دنبال یه ورژن اقتصادی میگردن، میتونه برای اون گوشی مناسبی باشه، ولی دارید از یه سری چیزا چشم پوشی میکنید، مثلا دوربین خوب، مثلا چیپست خوب، مثلا صفحه نمایش خوب، اما ممکنه اینا برای شما مهم نباشه و بیشتر دنبال یه گوشی باشید که به این زودیا خراب نشه، حداقل توی شرایط سخت. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. امیدوارم که به دردتون خورده باشه. اگر این ویدیو رو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا میکنید، حتما کانال ما رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله کنارش رو هم بزنید. یادتون باشه که توی کانال یوتیوب ما میتونید ویدیو رو با کیفیت 4K تماشا بکنید. خیلی ممنونم که نظر میدید، کامنت میذارید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.